ویدیویی که من دارم میگیرم احتمالاً من فعلا نمیتونم بذارم تو یوتیوب، چون اصلا کلا اینترنت نداریم، اینترنت ملی کاملا. من این ویدیوها رو دارم میگیرم برای بعدن که امیدوارم که به روال عادی برگرده، هم زندگی هم خدمتتون عرض شود که اینترنت بتونم اون موقع بذارم تو یوتیوب که بتونید استفاده بکنید. چون دارم حساب پراپم رو پیش میبرم، باید ویدیو رو بگیرم که در جریانش باشید که چه جوری این پراپ حالا یا روند صعودی یا روند نزولیش طی میشه. درود خدمت دوستان عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه. به کانال لایف تریدهاب خیلی خوش اومدین. خیلی خوشحالم که در خدمتتون هستم. حدود 2 ماه هست که اصلا از بازار و کار دور هستیم. وضعیت جنگی هستش. امروز 21 اپریل 2026 هست و الان که من دارم با شما صحبت میکنم روز سه‌شنبه هستش و آخرین روز آتش بس هست. یعنی فردا دیگه آتش بس تموم میشه و چیزی که ترامپ گفته اگر که توافق نکنن جمهوری اسلامی با امریکا، خدمتتون عرض شود که ترامپ دوباره حملات رو از سر میگیره. اسرائیل و امریکا حملات رو از سر میگیرن و به ایران حمله میکنن. خدمتتون عرض شود که وضعیت خیلی بحرانی هستش، ولی خب این شرکت پراپی که من دارم باش کار میکنم یک پلتفرمی رو اوکی کرده، یه وب تریدی رو اوکی کرده که میتونیم که وارد بشیم. من امروز اولین روز هست. البته دیروزم میخواستم 20 اپریل میخواستم معامله بکنم که متاسفانه کار نکرده و وصل نشد به این پلتفرم ترید و نتونستم که کارم رو انجام بدم متاسفانه. حالا امروز اولین روز هست، هم میخوام تست بکنیم که ببینیم چجوری هست. امیدوارم که بتونیم که کارمون رو انجام بدیم. بعد از فکر میکنم الان حدود 58 روزه که کار نکردیم. آخرین باری که 50 به حضور شما عرض شود که 5-6 روز میشه. خدمتتون عرض شد آخرین لایف تریدی که من داشتم 27 فوریه 2026 بود. امروز 21 اپریل هستش. حدوداً نزدیک به 2 ماه میشه دیگه. 56 روز 55-6 روز همین حدودا. حالا من صحبت رو کوتاه میکنم چون حدود 10 دقیقه دیگه بازار باز میشه. بریم یه بررسی بکنیم بازار رو، ببینیم مثلا تو چه وضعیتی هست و اینکه بتونیم که کارمون رو انجام بدیم. با من همراه باشید. خب عرضم به خدمت شما که این پلتفرمی هستش که یه مقدار هم محدودیت‌های خاص خودشو داره دیگه. خب من توی متا تریدر هر تایم فریم رو یک چارت مجزا باز کرده بودم، خیلی راحت بودم، ولی خب اینجا یه چیزی ما بین تریدینگ ویو و متا تریدر هست. خدمتون عرض شود که حالا ابزارش اینجا هست. ابزارش یه مقدار محدودتره. مثلا فیبوناچیش فقط فیبوناچی اصلی رو داره. حضورتون عرض شود که میبینید که و اینکه یه مقدار محدودتره. ولی بریم برای بررسی بازار تو تایم روزانه. میبینید که از تایم 27 فوریه که بازار توی رنجی گیر کرده بود، تو این رنج بود حدوداً اینجا 25 26 این 27. بله میبینید که بازار یه نزول خدمت شما عرض شود که شدیدی کرد و این تایم روزانه هست. چندین رو نزدیک 1 ماه کامل نزول داشت که ما حالا کلا از این پروسه دور بودیم و دقیقاً از این برم 20 روز 21 روز کامل صعود داشت و از این هم ما دور بودیم متاسفانه. یک نوسان خیلی بزرگی رو انجام داد. البته نوسان که دیگه نمیشه بهش گفت، یک حرکت‌های خیلی بزرگی رو انجام داد. خب می‌بینیم توی تایم روزانه توی این 3 روز گذشته کامل بازار صعودی بود و داره حمله میکنه به این سقف‌های تقریبا مساویه اینجا و نقدینگیشو برداره. خدمتتون عرض شود که بذارید من اینو مشخصش هم بکنم.
خط مشخص میکنم که حالا داشته باشیمش. من خب یه سری تحلیلات رو کردم، ولی خب چون بخوام ببینم توی تایم بزرگتر اینا رو حذفش میکنم که کامل بتونیم ببینیم. و میبینید که سقف روز قبل رو زده، سقف پری روزم حتی زد و نزدیک این سقف حدوداً 2 ماه پیش هستش، تقریبا همون جایی که ما داشتیم کار میکردیم به اون رنج رسیده که خیلی جای حساسی هستش که اگر بگذره ازش، یعنی بشکنتش، میتونه که سقف‌های بالا رو ببینه و به حرکتش ادامه بده. البته خیلی بستگی داره به روند جنگ و مذاکره و اینا که ببینیم مثلا به چه شکل میخواد رقم بخوره و اینکه فعلا که ترامپ تهدید کرده که زیرساخت‌ها رو میخواد بزنه. یک بار این تهدید رو انجام داد، ولی خب دقیقه 90 رفتن برای مذاکره و آتشبس 2 هفته‌ای شد که الان امروز آخرین روز آتشبس 2 هفته‌ای هستش. این ویدیویی که من دارم میگیرم و احتمالاً من فعلا نمیتونم بذارم تو یوتیوب چون اصلا کلا اینترنت نداریم، اینترنت ملی کاملا. من این ویدیوها رو دارم میگیرم برای بعدن که امیدوارم که به روال عادی برگرده، هم زندگی هم خدمتتون عرض شود که اینترنت بتونم اون موقع بذارم تو یوتیوب که بتونید استفاده بکنید. چون دارم حساب پراپم رو پیش میبرم، باید ویدیو رو بگیرم که در جریانش باشید که چه جوری این پراپ حالا یا روند صعودی یا روند نزولیش طی میشه. حدوداً 9 دقیقه دیگه بازار باز میشه، ما میریم به تایم 4 ساعتمون ببینیم که چی داریم. خب توی تایم 4 ساعته بذارید من اینا رو ببرمشون. توی تایم 4 ساعته میبینید که بازار یک نزولی کرد. فکر میکنم دیروز بود، بله دیروز با باز شدنش، یعنی اول هفته با باز شدنش این گپ رو ساخت که دیروز کامل اومد پرش کرد و امروز هم داره ادامه روندش رو میره و نزدیک سقف هستش که این سقف خیلی مهم میتونه باشه دیگه، که فعلا با شادو زدتش، یعنی بدنه ردش نکرده و تثبیت نداده بالاش، که میتونه مهم باشه که این دقیقه همون سقفی هستش که نزدیکش هستیم که من حالا مشخصش کردم. باید ببینیم که چجوری میخواد حرکت بکنه. در حال حاضر این لگ برای من لگ مهمی هست توی 4 ساعته، یعنی این کف برای من کف مهمی میشه. خب توی این پلتفرم سشنا رو من نمیتونم، یعنی اون اکسپرت ها و اون اندیکاتورایی که از خود MQL5 گرفته بودم برای سشن، برای تایم، کندل تایم و اینا رو نداره الان اینجا. حالا یا من بلد نیستم فعلا ازش استفاده بکنم چون هرچی گشتم نبود. توی این اندیکاتورام همون اندیکاتورهای معمولی ترند و خدمت شما عرض شود که مووینگ اوریج ها و مکدی و اینجور چیزا هستش و اون سشن تایم ها و کندل تایم و اینا رو نداره که ما دانلود میکردیم اگه یادتون باشه. پس تایم 4 ساعته هم مشخص شد که ما فعلا کلا سعودی هستیم دیگه، روند سعودی هست. من میرم تایم 1 ساعته رو بررسی بکنم. خب تایم 1 ساعته حضورتون عرض شود که ببینید اینجا یه FVG داشتیم، من مشخص کرده بودم که این FVG رو کامل خیلی پرقدرت هم شکست و این سقف رو هم شکسته و تثبیت هم داده حتی بالا سرش. من این سقف رو یه آپدیت میکنم و میبرمش این بالا. اینا رو میبینید، این جاهایی که مشخص کردم همون سشن ها هستش. سشن آسیا این مال دیروز بود که آماده کرده بودم که ویدیو بگیرم و متاسفانه کلا قطع شد و متصل نشد. حالا امروز ببینیم که چجوری هست. اینا رو من مشخص کردم. حالا اینجا این FVG پس برای ما دیگه کاربردی نداره، من پاکش میکنم که خلوت بشه اینجا، چون FVG رو کاملا پرش کرد. در حال حاضر این لگ توی 1 ساعت برای من مهمه که من اینم میکشمش. این کف و سقفی هستش که واسه من مهمه. اینم ابزاری هستش که من برای موقعی که میخوام معامله بگیرم با فیبوناچی درست کردم. برای این گذاشتم اینجا که بخاطر اینکه هر بار که من درست میکنم دوباره یه دونه جدید میارم، این سیو نمیمونه متاسفانه، و برای همین یه دونهشو گذاشتم آماده باشه دیگه. خب پس این لگ الان برای ما در حال حاضر مهمه. 5 دقیقه دیگه بازار باز میشه، من سریع تحلیلم رو انجام بدم. الان این سقف و کف، این رنج الان برای ما مهمه که ما بریم تایم 15 دقیقه. یه مقدار هنوز عادت ندارم به این پلتفرم. این رنج آسیا، این رنج اروپا، الان رنج امریکا هستیم که
خدمتتون عرض شود که الان این سقف و کف، این کف روزمون هست که مشخص کردیم که با سقف دیروزمون همپوشانی داره، یعنی خیلی نقطه مهمی میتونه باشه. این نقطه هم که اینجاست نقطه باز شدن بازاره که اینم میتونه که مهم باشه. خب ما الان پس مشخص شد که لگ مهممون کدومه و الان سقف و کفمون مشخصه و این سقفی هستش که من تو روزانه مشخص کردم که خیلی مهم میتونه باشه، یعنی تا اینجا بیاد احتمال داره که یک عکس العملی بخواد نشون بده. من میرم تایم 5 دقیقه خودمون. این کف رو برای ما ساخته و اینجا هم یه گپی داریم. این گپ خیلی مهم میتونه باشه، گپ مهمیه که حضورتون عرض شود که بذارید من مشخصشم بکنم. من نقدینگی اینجا رو مشخص کنم که اینجا الان نکنید یه نقدینگی کامل اینجا داره، اینجا نقدینگی داره، اینجا هم که حضورتون عرض شود که گپ احتمال داره که بخواد بیاد این گپ رو پر بکنه کامل و بخواد بره بالا. پس برای همین من چیکار میکنم؟ من این کف روز که برام مهم هست اینجا رو هم مشخص میکنم، این نقطه رو. این نقطه هم برای من خیلی مهم هستش. منتظر میمونیم که ببینیم بازار میخواد چیکار بکنه. حدودا 2 دقیقه دیگه بازار باز میشه. من اینجا فقط مشخص بکنم که چقدر فاصله است. خیلی هم عالی. من میتونم که با حجم 500 معامله‌ام رو انجام بدم، یعنی فاصله استاپ هم خوبه. یه ذره حالا برای من تازگی داره این پلتفرم تا یکم باش مچ بشم. حدوداً 1 دقیقه دیگه بازار باز میشه. این تایم و اینام نداره که من بخوام، من تایم خودم از اینجا میگیرم. تایم بسیم ببینم روی چیزش هست، توی اینجام تایم نداره. حالا در هر صورت ببینیم که میخواد چیکار بکنه دیگه. الان این سقفی که اینجا مشخص کرده، اینجا نقدینگی داریم، اینجا و اینجا نقدینگی هست، یعنی سقف خود سشن امریکا رو که ببینید که دقیقاً تایمی که ساعت 3:30 به وقت بروکر که باز شده نقدینگی داریم. خب بذار ببینم که چیکار میخواد بکنه. البته حالا این چون کندل تایمر نداره، این با تایم ثانیه‌ای من متفاوته. باید ببینم که این کی کندلش تایمش عوض میشه. و پس فعلا نمیدونم حالا چند دقیقه مونده. این سقف مهمیه، همین سقفی که سقف سشن امریکا هست. بله باز شد، الان بازار باز شد و منتظر هستیم که ببینیم که به نقاطی که ما مشخص کردیم چه عکس العملی میخواد نشون بده. بله داره کندل سود. گفتم این سقف مهمه، باید ببینیم که چی کار میخواد بکنه. من اینجا رو مشخص میکنم. این کف هم برای من میتونه مهم باشه، یک کف مهمی. من زیرش برای فروش نمیگیرم، برای خریدش رو اقدام میکنم. برای فروشش یه مقدار، چون اینجام یه گپی هستش که میتونه مهم باشه، من برای فروش زیر این اقدام نمی کنم. ولی اینجا بیاد نقدینگیشو برداره بخواد بره بالا، از بالای این من اقدام میکنم، یعنی اجازه دارم که بخوام وارد معامله بشم. ولی برای این زیر این کف من فروششو نمیگیرم. خیلی پرقدرت میگم، این به این گپ احتمال داره بخواد برسه. اینجا این برای آخ وای پرید.
میکنم که دیروزم دقیقا همین مشکل داشتم. دیروز حالا از اولش همین مشکل داشتم. من فکر میکنم که چون حجم کسایی که وارد میشن توی این پلتفرم، این وب ترید یهو با نت ملی هم هست، یهو کم میاره. خیلی بد شد. ای بابا. نه اصلا کلن رفت. ببندم یه بار دیگه بزنیم باز بکنم. ای بابا. این هم شده وضعیت کار کردن ما. اصلا از همه چی، از روال کار، از زندگی، از همه چی افتادیم دیگه. نمیدونم اینترنت رو چرا قطع میکنن که کلی کار و زندگی اصلا نمیاد دیگه. نمیاد متاسفانه و با اعصاب و روان آدم بازی میشه دیگه. بعد از 56-7 روز، حدوداً 2 ماه اومدیم که یه مقدار شروع به کار بکنیم که متاسفانه این وضعیتش هست. اصلا دیگه باز نمیشه. بله، خدمت شما عرض شود که پلتفرم کامل قطع شد. من حتی ویدیو رو یه جورایی خداحافظی هم کردم، ولی خدا رو شکر دوباره برگشت این پلتفرمه. من ادامه کارو میگیرم. این کفی بودش که ما مشخص کردیم. ما هنوز این مقدار صبر میکنیم. حالا میخواستم وارد معامله بشم که بزنین یه بار یه تست بکنم. خب بله، حالا درست شد. خدا رو شکر. خب میبینید که به این کف ما عکس العمل نشون داد. من یه ورود میزنم اگر که بله. خب من استاپم رو میزون بکنم. خب استاپی که من میخوام بذارم حدوداً میخوام اینجا باشه. یه مقدار زیاد میشه از هدف من، اشکال نداره. 1 دقیقه مونم باید در نظر بگیریم. یه ذره چون حالت اولیه رو داره واسه من عذرخواهی میکنم دیگه. معامله‌مون ساعت چند باز شده؟ 40:28 16:40:28. نمیدونم 1 دقیقه من گذشته یا نگذشته. من خدمتتون عرض شود که میذارم دیگه تیپی دوم رو. بله ست شد خوشبختانه. فعلا داره میره بالا. امیدوارم که این سقف ها رو بتونه رد بکنه. نقدینگی اینجا رو برداشت، زورش نرسید حالا تا این گپه بیاد. من اولین باری که معامله رو زدم این روی این نقطه همینجا که الان استاپم هست، نقطه ورودم بود که اصلا اینترنت قطع شد، اصلا کلا رفت. دیدین که کامل قطع شده بود. من چند دقیقه تلاش کردم تا تونستم بالاخره بیارم. اصلا کلا من خدافظی کردم ویدیو رو دیگه، داشتم منصرف می شدم که حالا خدا رو شکر یه بار دیگه که امتحان کردم اومد. خب ببینیم دیگه معامله‌مون به کجا میرسه. خدا رو شکر دیگه الان قطع هم بشه دیگه ما کارمون رو کردیم دیگه. استاپ و تیپیمون رو گذاشتیم. یه ذره ورودم بهینه نیست به خاطر اینکه مثلا شرایط یه جوری بودش که نتونستم خوب مدیریتش بکنم. امیدوارم که نیاد حالا استاپ ما رو بزنه بعد بره بالا. ببینیم این کندل چجوری بسته میشه. حدودا الان دیگه باید بسته بشه کم کم. کندل تایمر که نیست، خیلی بده دیگه. آدم نمیفهمه که این کندل چجوری میخواد حرکت بکنه. امیدوارم که بعد از این 2 ماه حداقل معامله اولمون معامله خوبی باشه و بتونیم که سودمون رو از بازار بگیریم. امروز کندل خوب داره با قدرت میره بالا. بله بسیار پر قدرت بسته شد.
خب به تیپی 1 ما رسیده تقریبا، رسید دیگه کامل، خیلی پرقدرت هست. ولی اینجا منطقه تصفیه حساب هستش دیگه. این سقف‌های مهم مساوی رو رد کرد، خیلی مهم بود این سقف‌ها، خیلی مهم بود که خدا رو شکر ردش کرد. بسیار عالی داره حرکت میکنه، بسیار عالی، بسیار پرقدرت. امیدوارم که این نقدینگی اینجا رو تا این بالا حداقل بره. من ببینم که قیمت فکر میکنم بیاد تا حداقل 820 بیاد. 820 یه عدد بسیار خوبی هستش برای ما. اینجا ریسفیری هم میکنیم و میریم برای تاچ شدن. بسیار عالی. و اولین معامله‌ای که ما بعد از 2 ماه داشتیم خدا رو شکر به سود نشست و ما تونستیم که سودمون رو از بازار بگیریم و بازار خیلی قشنگ همراهی کرد با ما. و اینکه بعد از حدود 2 ماه چسبید این معامله. خیلی واقعا دلتنگ بودم خودم برای چارت و کار و جو کار که حالا خدا رو شکر امروز این پلتفرم جواب داد. اول که بسته شده بود اصلا خیلی حالم خراب شد، ولی خدا رو شکر دیگه تونستیم که کارمون رو انجام بدیم و معامله بگیریم. حالا هیستوریش هم من یک نگاهی بکنم بهش. خب یه ذره دوباره رفت، معامله ما رو گرفت و رفت که اشکال نداره تا ببینیم که چجوری پیش میره. خب دیدید که معامله چجوری پیش رفت و الان دوباره قطع شد. یه ذره ترافیکش فکر میکنم شلوغه که قطع و وصلی داره، ولی خب حالا کارمون رو تونستیم انجام بدیم، معامله‌مون رو تونستیم بگیریم و یه معامله با اعمال شاقه دیگه. کار کردن با اعمال شاقه واقعا دیگه اینجوریه دیگه. امیدوارم که یه ذره این پلتفرم هم بتونن که ثبات بهش بدن که اینجوری قطع و وصل نشه. در هر صورت خیلی ممنون که همراه هم بودین. امیدوارم که بتونیم توی شرایط عادی کار بکنیم، زندگی بکنیم و اون نیازهای اولیه و اون اولویت هایی که همه جای دنیا واقعا به این چیزا میخندن که مثلا بگیم ما نداریم، اینترنت نداریم، چیزای اولویت اولیه رو نداریم، هزینه های اولیه زندگیمون رو واقعا به سختی تامین میکنیم، مثلا نمیشه. با این شرایط همه دنیا میخندن واقعا به این شرایط. خیلی واسهشون عادیه این چیزایی که ما نداریم و اونو به صورت عادی دارن. امیدوارم ما برسیم به اون شرایطی که بتونیم راحت و اون زندگی عادی و راحتمون رو داشته باشیم. خیلی ممنون که همراه هم بودین. امیدوارم که هر جای ایران که هستین، هر جای دنیا که هستین، سالم و سلامت باشین و ماهایی که تو ایران هستیم به اون شرایط ایدئال خودمون برسیم و از این حالت جنگ و گرونی و تورم و از این حالت در بیایم دیگه، ما بتونیم یک زندگی عادی رو داشته باشیم. تا یک ویدیوی دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.